اگر آدمی با چشم است دهان و گوش و بینی، چی میان نقش دیوار و میان آدمیت. یک چند روز قبل از این ماشین بسیار چرکین شده بود، همین جای ماشین شوی در آوردیمش نزدی برادر مساعدلا. اکم منتظر ایستادم که کی ماشین میشون میبرورن، نباشه در همون مکانی که فسق و فساد بسیار زیاد است راست ایستادن راستی و قدر از روی عقل از روی مروت هم نیست. یک ماشین 09 آمد، همین گرس گرسش ایره شنیده میشه. اومده از همونجا بلانش کفید از چی درد داره یا بلاناش پر میکرد. سه برادر ای داخلی ماشین خارج شدن، سه جوان. یک تاش اندک جوندارتر به عقل به ادب در یک گوشه شیشت است، دو نفرش رنگی زپاسکا وری فیگورا دارن، در دهنو سیگارت، همون مایکای تانکی که هفته گذشته صفاتشون کردیم در تنهاشو، دولچه گابانا روشو در کار، موزیکا را به تمام آواز موندیان هم تاری کلا زده استیان. ایدور سعدلو را صدا کردیم که همون بدبخت ها را بگو که آواز موسیقیشون را پس کنن. کی را میگوی؟ پشارشون را میبرم. اخیر بی‌طاقت شدم، پیش اومدم. ای بچه هیچ عقل فروسا داری؟ شما آدم هستی، شیر انسان خورده ای. ای بدبخت تو در کازینوی، تو در یگون نشینوی کلوبی، یگون موزیکال سنتر دایی، پستش که خوک در سرت ای چه ترق ترق داره ایزونا میکشی. نگاه دارن کی را زلال کرده است؟ ای بدبخت من دا زلال کرده است، شما خودتو دا زلال کرده گیای رو تو درگور چی زلال کرده ای؟ اونی گفتم رنگی نمی مخنثا شدگی خبر نداری و شما نمیفهمی که این موسیقی تینت انسان دیگه میکنه، موسیقای گرمان تنیس میکنه، زنکت میکنه، تامینا نمیفهمی؟ نه فهمیدیم. حالی گفتم ای پیش بعد میفهمی، با قیمونداش حالی با ای پیش میفهمی. رو درگور شکل صورت بینه، افت اندام بینه، به همین شکل میمون ورد با در دهنت سیگارت. یک کودک یک زنگی را دیده از در راه سنی اوچهش گفته اوچه این میمون بی سیگارت کشیده است. نه که همین شما هم گفتم شکل صورت و به انسان مانند نیست، با در دهن سیگارت. شما عقل فراست داشته باشه لعنتی هم تری میشه. همین موسیقی هم تری تو کرده است. میترسم که یگان روز با خدای را کرده مخنث هم میشه، گلوبوی هم میشه به این شکل صورتو. همونیش که با آدم شکل به عقل به فراستر یک گوشه داشتگی بعد با سرشون فیرات کرد بکشش دعف شگفت بکشش آقیم را چی در داری؟ این گفتم این انسان ای پدر داره به فکرم، آداب داره، اخلاق داره. اشتماده با اکن نصیحت میکنه یک احمقش دوملو نخو به همین رشته هم خیلی بگوی. گفتم همین ریشه که رو مونه سیاه کرده اگر اولی میدیدی قطعیت چکل معامله میکردم. تو انسان باشی با تو انسانوار معامله کنن. التواضع مع المتواضعین و التکبر مع المتکبرین. با آدم متواضع تواضع کنید، با آدم متکبر تکبر. در پیش متکبر که تواضع کردی با عبارت تکبرش زیاد میشوه. بعد گمان میکنه که یا ایمن میترسه یا متهمه. نوجوان مرد گفتم در این تریتوری ها ایتری موسیقی را بلند نمان، برای در تایدرون محکم که در حجرت چند قیبلند میمونی بمون. خودت مخنثی مردم هم مخنث نکن، این تأثیری بعدش در دیگران نرسه. چنان سوالای ابلهانه میتن، چنان سبحان الله یک گپ سه بار میفهمونیش با همون را مایده کرده با ایسری نو پرسیدن میگیره. ای برادر ممکن تو به حضور باشی، ما وقت نداریم از برای خدا، یا من تو پاییم یا تو پای. و نخواه یک گپ هر یک کلمه شو برات بفهمونن سه بار بگند با همون سوالای سری نو بتی. میگه اگر در بالای خر تقم خشرو پرتای بزه گلدوزی کردگی هر کسی ای پیشش بگذره میگه عجب خری بزه بید، خوب خری خشرویه همه خیلم است. خرک زیبا که در گردنش زنگولچه ببند در قد کوشه ببرون هم تماشاش میکنم. از همه خاطر لباس زیبا و آزاده پوشه، اما لباس زیبا و آزاده تو باید سنتی باشه. شما باید به محمد صلی الله علیه و سلم تقلید کنید، به دالچه و گبانه ها نه.
با پیر کردن ها نه، با پیغمبر خود تو تقلید کنی. لباسی تازه و آزاده و خوشرو پوشه و سنتی باشه. بیجی بیای رنگش زردای سری دیل تای نابوتش پوشیده هم بگه سنتی باشد. پس سوال بچه ها آداب داره. خواهش میکنم همه آداب رعایت کنی. آدابی سوال کردن رعایت کنی. زمانهای پیش هیچ یک زنگ تلفنت رد نمیکردم، همش همه برداشتم پای در پای. اما امروزا دیگه عصب ما خراب کردیم. چنان سوالای ابلهانه میتن، چنان سبحان الله یک گپ 3 بار میفهمونیش با همون را مایده کرده با ایسری نو پرسیدن میگیره. ای برادر ممکن تو به حضور باشی، ما وقت نداریم از برای خدا، یا من تو پایم یا تو پای. و نخواه یک گپ هر یک کلمه ش برات بفهمونن 3 بار بگند با همون سوالای سری نو بتی. پس آداب سؤال از حضرت جبرئیل علیه السلام با آموزه. حضرت گفت یا رسول الله اخبرنی عن الاسلام، ای حبیب خدا، ای پیغمبر خدا، از اسلام مرا آگاه کن. چقدر کوتاه اما در برابر خود نگاه کنه که این اسلام چه یک مفهومی وسیع است. یک سؤال شامل داد با آدابانه، گپ زیاد نگفت. اصلا همین لقلقی بیهوده در کار نیست بچه ها. بسیار گپ زدن عادت نکنید. با کم گفتن فکر خودتون بیان کردن یاد بگیرید. خدای تعالی وقتی که جنت وصف میکنه میگه در جنت لغو نیست. لا یسمع فیها لغوا، نمیشنوه در اونجا میگه گپی لغو، گپی بیهوده. گپی بیهوده عمر انسان ضایع میکند. همه گپی لقلقی بیهوده باشد عمر ضایع میکنه. از همین خاطر بزرگان میگن که اگر گپی خیر گفتن نمیتونی خاموش باش. همون خاموشیت هم ادب است، خاموشیت هم عبادت است. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت الا اخبرکم بایسر العباده و اهونها علی البدن، شما را آگاه سازم از سبکترین عبادت ها که بر بدن شما هیچ مشکلی حاصل نمی سازد. گفتم بله یا رسول الله. حضرت گفت الصمت و حسن الخلق، سبکترین عبادت ها دو چیز است. یکی خاموشی، دوم اخلاق حسنه. ببین خاموشی را رسول الله صلی الله علیه و سلم عبادت خواند. در حدیث امام بخاری آمده است، از حضرت ابو هریره روایت میکند که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. هر کسی که ایمان به خدا و به روز آخرت دارد پس باید یا گپی خیر بگه، گپی خوب بگه، یا خاموش ایستد. فلیقل خیرا او لیصمت. خاموش ایستادن هم ببینید عبادت هست. گپی خوب گفتن نمیتونی خاموش باش، دهنت پوش. خداوند ما را 2 گوش داده است و 1 زبان تا اینکه بسیارتر گوش کنیم. امام غزالی درباره خاموشی گپ میزند، میگه گوش کنی بچه‌ها. ببینید اصلا همین کلام سخن 4 نوع میشود. یکم کلامی که مطلق زیان داره، سر تا پا هم زیان است. مثلا غیبت، مثلا دروغ. این کلامی هست که سر تا پا هم زیان است، همه در جان صاحبش جور است. دوم کلامی که سر تا پا هم ثواب است، خیر است، امری به معروف و نهی از منکر، ذکر خدای عزوجل. سوم کلامی که هم سود دارد هم زیان، هم فایده دارد هم نقصان. چهارم کلامی که نه سود داره و نه زیان، نه فایده داره و نه نقصان. بعد میگه او کلامی که سر تا پا هم از زیان است، از او اجتناب ورزیدن مسلمان واجبه. میخواهی که جان در عذاب نباشه باید از سخنی که همش زیان است زبان تا باز بداری خاموش باشی. خاموش ایستادن واجب است. کلامی که هم فایده دارد هم ضرر، البته که ضررش ای فایدهش زیاد است، از اما خاطر بهترش که او کلام نگوی. در کلامی که هم فایده داره و هم ضرر بهترش او را نگوی. سوم کلامی که نه فایده داره و نه ضرر، این گپی لغو و بیهوده ای، گپی بی معنی ای، عمر ضایع ساختن ای، پس باید ایش هم نگوی. چیمون کلامی که فقط فایده داره.
یعنی که اگر سخن کلام با 4 حصه تقسیم شود 3 حصهش ممنوع، 1 حصهش اجازت. میفهمه؟ یعنی که باید از گفتن دیده بیشتر بشنویم، خاموشی را بیشتر اختیار کنیم. شخص میگه بچین شد پیش شیخ مرد هوشیار که ما رو از حقیقت کن خبردار. بچین شد پیش شیخ مرد هوشیار که ما رو از حقیقت کن خبردار. جوابش داد آن پیری طریقت که 10 جزو است در معنی حقیقت. پیش یک شیخ می روه یک مرد که حقیقت برام بیان کن. گفت حقیقت از 10 قسم عبارت است. بگویم تا اگر نیکو نیوشی، یکی کم گفتن است 9 خاموشی. اگر گپ ما گوش کنی و قبول کنی، همو حقیقتی که تو میپرسی از 10 1 حصهش کم گپ زدن است، 9 حصهش خاموشی. زی خاموشی است در دست شهان باز، که بلبل در قفس نالد زی آواز. باز شهباز که خاموش است در بالای دست پاچه ها میگرده. پاچه که شکار برمد شهباز در بالای دستش گرفته میگردونه. اما بلبل بیچاره که ای شهباز در خشرو ای دسته همو آواز شو، ای دسته همو چه چه شو، دایم بیچاره در دوی قفس ای. از همین خاطر بیشتر شخص باید کوشش کنه که خاموش باشه. از حضرت سلیمان ابن داود علیه السلام روایت میکنن، حضرت سلیمان که گفته است این کان من فضة کلامک یا نفس فالسکوت من ذهب. اگر سخن تو ای مرد مثل نقره خامم که باشه، مثل نقره درخشان قیمت بها هم که باشه، سکوت طلا است، خاموش ایستادن طلا است. آداب یعنی خاموش ایستادن باید یاد بگیریم. بعضی برادر سوال میکنه در تلفن، با برابرت گپ زده است. یه بچه حالی هم سوال تمام نشده است، تمام شده است، او تمام شده است، دم تبگی ادم خب بست اگر من همی ترا بفهمونم جواب شد. او تو برابری من گپ زده استی، ای کجا دیگه من خشم میته که جوابی ترا بتم. سوالی که کردی باید خاموش بستی که جوابش چی میشود. و احمق ترین احمق کسی است که با دبای سخن میدوه، صبر نمیکنه تا آخر سخن گوش کنه، دبای سخن میدوه. یک روز در یوان مهمان شدیم، یک برادر حاجی بحردین برادر مدعوت میکرده بود، یک معرکه بود. یک برادر حاجی خدا عمرش دراز کنه نامش نمیگیرم، سال 2006 همراه مو در حج بود. ملای از امی دهنی در ایستاده است، автомат واری سوال میتم با یک سوالایی که بسیار سوالهای فراگیر مفهوم عمیق داشته. ایمان چیست؟ اسلام چیست؟ عقل بالا است یا علم؟ این تری سوالا ببینید با همین نوعیتشان سر کرده که سوال دیگه میشه میتونه او شد دالی خلاص نکرده که سوال سیم. ای مردک تو کلای گندش خورده ایقا چق چق داری، یک دم صبر کن. آخه این سوالای تو میتی هر کدام این چند ساعت وقت طلب داره. تو لو عقل مون که همین به طریق مختصر برات بیانش کنن. نشانه حماقت انسان وقت ظاهر میگرده که طاقت نداشته باشه، صبر نداشته باشه که یک شخص سخن کلامش خلاص کنه و در بین نگه بدوه. حضرت شیخ سعدی فرموده است سخن را سر است ای خیرتمند بون، نیاور سخن در میانی سخن. گپ اول داره و آخر داره، در میانی گپ ندو. سخن را سر است ای خیرتمند بون، نیاور سخن در میان سخن. خداوندی تدبیر و فرهنگ و هوش، نگوید سخن تا نبیند خموش. آدمی به عقل و به تدبیر تا طرف مقابل خاموش نایستد سخن نمیگه. حقیقتا بعضی طرف مقابل است که جونمر نه نقطه داره نه ویرگول، همین تر رس کرده گفتن میگیره. اما به هر حال و وجه اندک صبر کردن در کن. هم یکون جا اندک دکه خورد پیش پای خورد بعد گپ تا بگو، در بین گپش ندو. این از روی آداب و از روی عقل نیست. اصلا چرا درباره سخن قدر زیاد میگیم؟ زیرا سخن بسیار مهم است. بهترین گوهر گنجینه هستی سخن است. سخن ار جان نبود مرده چرا خاموش است؟
این سخن که جان نباشه مرده برای چی گپ نمیزنه؟ انسان با سخنش دانسته می شود. کمال عقل انسان یا بی عقلی انسان با سخن گفتنش دانسته می شود. حضرت میرزا صاحب تبریزی بسیار شاعری با قوت، یک عالم شرعی هم بود. گفته است در سخن گفتن خطای جاهلان پیدا شود، تیر کج چون از کمان بیرون رود رسوا شود. جاهل مرد وقتی که سخن اثر کرد میفهمی کی ای. همین تیر اگر کجله باشه و از کمان زدیش بعد معلوم میشه که چی به دستی. حضرت بیدل فکر میرزا صاحب اندکی تقویه داد، باز زیباتر کرده. گفت در سخن گفتن خطای جاهلان پیدا شود یا بی‌تمیزی های مردم از سخن پیدا شود، پیسته بی مغز اگر لب واکند رسوا شود. از همین خاطر بهترش خاموش باشی، بسیار گپ نزنی. شیخ سعدی روایت میکند که یک مرد فرزندش برد پیش عالما تعلیم علم داد، صاحب علم شد، اما جوانی به تجربه بود. حالی در معرکه میآید عالما گپ میزنند، این خاموش است. یک روز در خانه مذمتش کرد که پسر جان آخه ترم علم خوانده، همون چیزای خواندگی تا کم کم بگو، همین مردم بفهمن که ترم میدونی. گفت پدر جان من میترسم که با یگان سوال میتن که نمیدونم، شرمنده میشم. از اون بهتر نیست که خاموش بستم. مرد پنهان بود به زیر زبان، تا نگوید سخن ندانندش. نه گوید لبیب خوانندش، زیشت گوید سفه دانندش. مرد در زیر زبانش نهفته. یک روایت، یک خبر حضرت علی رسیده است که گفت المرء مخبوء تحت لسانه، مرد پنهان است، پوشیده است در پشت زبانش، در زیر زبانش. مرد پنهان بود به زیر زبان، تا نگوید سخن ندانندش. نه گوید لبیب خوانندش. گپی خوب که گفت میگن این مدام به عقل بود است، دانشمند بود است. زیشت گوید سفه خوانندش. نه که اگر گپای احمقانه گفت، گپای بی تمیزی گفت، بی معنی گفت، در اون صورت میگن این احمق بود است، این بی عقل بی فراست بود است. همین خاموشی بخود یک شوکت داره، یک شکوه داره. دیده ای که اگر یک جا اگر یک کس خاموش باشه خیلی آدم در اندیشه میغلطه که این چی کس است.